از آفریقا خیلی کم میدونیم. تو این ویدیو میخوایم بریم سراغ داستان آفریقا، مخصوصا داستان آفریقا در قرن 20 که در واقع از یک اتفاق مهم شروع میشه در قرن 19 در 1980 خورده‌ای، یک کنفرانسی به نام کنفرانس برلین. کنجکاویش هم اینطوری شروع شد که یک کاریکاتوری دیدیم، بعد دیدیم خیلی جالبه، نشون میده مثلا کشورهای اروپایی نشستن دور هم دارن قاره آفریقا رو بین خودشون تقسیم میکنن، کیکو گذاشتن وسط دارن میبرن، هر کی تیکه برمی‌داره. چیه این داستان؟ چرا کنفرانس برلین شده از همون موقع اسم رمزی که خیلی‌ها در جواب سوالهای مهم استفادهش میکنن؟ یعنی وقتی میپرسی چرا آفریقا اینطوریه، چرا همش جنگه، چرا درست نمیشه، یکی از نقطه هایی که بعضیا بهش برمیگردن این کنفرانس برلین در 1884. به بهانه اینکه ببینیم کنفرانس برلین چیه، بخوایم بریم یکم درباره آفریقا صحبت کنیم و مخصوصا رابطه اروپایی‌ها با آفریقا. آفریقای قرن 19 یه قاره‌ای که از نظر اقلیمی خیلی متنوع. کلاً آفریقا قاره خیلی بزرگیه و قاره خاصیه به خاطر اینکه شمالی جنوبیه، مثل آمریکا در واقع. برعکس اروپا، آسیا، اوراسیا. این یه دفعه توی یک کتابی خوندیم به نام اسلحه میکروب فولاد. اونجا آقای جرد دایموند صحبت میکرد که این که یه قاره‌ای افقی باشه یا عمودی باشه اصطلاحاً این روی دیولپ شدنش تأثیر میذاره. میگم مثلا اروپا رو نگاه کنید، اروپا آسیا رو نگاه کنید که به هم وصلن، یه خشکی پیوسته است دیگه. شما یه عرض جغرافیایی رو اگه بگیری از این سرش در شرق چین بیای تا پرتغال، میدونی که میتونی انتظار اقلیم‌های شبیه هم داشته باشی. نه که این هم باشه، ولی پیش بینی پذیرتره، کم تنوع‌تره اوراسیا توی یک عرض جغرافیایی. واسه همینم آدما میتونن از این ور را بیفتن بیانی و میتونن مهاجرت کنن، میتونن بردارن با خودشون فرهنگشون و بذر یه گیاهی رو، یه تکنولوژی رو، یه مریضی رو از این طرف بیارن این طرف و بعد خب مثلا اگه مریضی میارن، اگه ویروسی میاد، باکتری میاد، یه ایمنی سازی در مقابلش انجام بشه. و چون این چیزا رو میتونن بیارن، کشاورزی سریعتر رشد میکنه، بهتر رشد میکنه، حیوانات سریعتر اهلی میشن، جاهای مختلف سازگارتر میشن با هم. نسبت به آفریقایی که مثلا شما تو چند صد کیلومتر جابجا بشی، ممکن از جنگل استوایی بیفتی تو بیابون، بعد بیفتی توی کوه، بعد گیاهایی که این پایین رشد میکنن اون بالا در نمیان و خیلی داستان دیگه داره که باعث میشه کلا مهاجرت توش دشوار باشه. وقتی مهاجرت سخته یعنی انتقال فرهنگ سخته، انتقال فناوری سخته، خیلی کنده و برای همین تفاوت بنیانی داره توسعه فرهنگ بشری در قاره‌های عمودی با مثلا اوراسیای افقی. این یه ویژگی خیلی مهم آفریقاست. ویژگی دیگر آفریقا رودخونه‌های بزرگیه که اینا دیگه رگ حیاتی قاره بودن، رود نیل و نیجر و کنگو و اینا که هم کشتیرانی هن، هم راه ارتباطی مناسب به دل قاره میدن تا جایی که اینها میرن، امکان کشاورزی میدن، یه جاهایی بر همین پر جمعیت میشه، در شرق، در جنوب، در جلگه‌های نیل و جوامع انسانی هم اینجایی که کشاورزی میشه درست کرد و اینا گسترش پیدا میکنه. اینا حالا یه سری ویژگی‌های خیلی کلی جغرافیاییش بود. از نظر اجتماعی هم یه چیزی که ما معمولا نگاه میکنیم ببینیم جامعه چطوری توسعه پیدا کرده اومده جلو، مالکیت زمینه. توی اروپا یه چیز معروفی که بارها دربارش خوندیم اینه که ساختار موروثی اینطوریه که یه زمین بزرگی وقتی کسی زمین بزرگی داره میمیره، معمولاً بسیاری جاهای اروپا زمین میرسه به فرزند ارشدش، بقیه میرن یه چیز دیگه میشن، میرن مثلا شوالیه میشن یا میرن جذب کلیسا میشن یا میرن یه چیز دیگه میشن. نتیجه اینه که زمین تیکه تیکه نمیشه، انباشته میشه. این حالا ثروت انباشته میشه و طبقات اجتماعی تثبیت میشن و یه الگوییه که یه تأثیر مهمی روی سرنوشت قاره اروپا داره. آفریقا اینطوری نیست. آفریقا اینطوریه که زمین تقسیم میشه، زمین میشکنه. بعد از اینکه صاحب زمین میمرد تقسیم میشد، مالکیت به آدمای زیادتری، بر همین انباشته نمیشد، طبعا بهره وری هم خیلی نمیتونه بره بالا. در نتیجه این ساختارهای مثل قدرت متمرکز و اینا توش کمترن.
یه چیز دیگه مهم در مورد آفریقا اینه که تنوع قومی خیلی زیاده توش. 800 تا گروه قومی قبیله‌ای در سرتاسر قاره زندگی میکنن بدون اینکه حکومت‌های متمرکز بزرگ وجود داشته باشه، بدون اینکه زیرساخت‌های ارتباطی مثلا جاده، سیستم پستی اینا به هم وصلشون بکنه. چون در آسیا هم تنوع قومی و اینا هست، ولی امپراتوری‌های بزرگی میان در چین، در هند، در ایران، امپراتوری مغولی از این ور تا این ور، امپراتوری روم، اینا واحدهای سیاسی بزرگی درست میکنن. یا مثلا یه چیزایی مثل جاده ابریشم هست، اینا شرق و غرب رو به هم وصل میکنن. ارتباطات اینطوری باعث میشه که خب انتقال راحت تر بشه، انتقال فرهنگ، انتقال فناوری، انتقال بیماری، گسترده شدن جامعه ها، اینا بهتر انجام میشه به همون دلیل جغرافیایی که گفتیم. در آفریقا نه، این تنوع زبانی و قومی و اینا هست ولی پراکنده است. واحدهای سیاسی هم کوچیکن، واحدهای بزرگ خیلی درست نمیشن. حالا ما دخوایم درباره اواخر قرن 19 صحبت بکنیم. اواخر قرن 19 اینطوری نیست که آفریقا بی صاحب باشه، نمیدونم مثلا هیچ نظمی نداشته باشه، اروپایی‌ها باید برن اونجا نظم بیارن. اینطوری نیست. یه واحدهای سیاسی هست ولی کوچیک و خیلی متوسط در جاهای مختلف. هم مثلا سمت غنا هست، هم در جنوب هست، هم این طرف سمت سودان و دارفور و اینا هست، هم در شرق سمت اتیوپی، امپراتوری اتیوپی قرن هاست که هست. اینا هستن تا اواخر قرن 19 هم هستن. بعضیاشون ساختارهای متمرکز هم دارن ولی در حد کوچیک و محلی. اقتصادشون هم همه کشاورزیه، یعنی مثل خیلی جاهای دیگر دنیا قبل از صنعتی شدن، آفریقا هم پایه اصلی اقتصادیش کشاورزی. یه تجارت بین المللی هم هست اونجا از قبل از استعمار. بردهداری که از تجارت‌های اصلیه، هم بازار داخلی برده دارن هم بازار خارجی برده دارن. عاج فیل مواد خام یعنی صادر میشه، عاج فیل که از شرق و مرکز قاره صادر میشه. طلاست که در غرب و شمال آفریقا کالای استراتژیک، نمک که در صحرا اونم ارزش طلایی داره و میخک در سواحل شرقی آفریقا چنان رونقی داره که اصلا میگن سلطان زنگبار از همین میخک خیلی وضعش خوب شد و ثروتمند شد. این حرف تصویر آفریقا رو ولی اواخر قرن 19 یعنی سالهای 1800 1870 80 90 اگه نگاه بکنی، نیمه دوم حکومت ناصرالدین شاه، اون موقع تصویر آفریقا رو که ببینی یه همچین وضعیتی. قدرت‌های محلی این طرف و اون طرف هستن، اما این تصویر، این وضعیت از نظر چه ساختار جامعه و صنعت و اقتصاد و اینا خیلی فرق پیدا کرده با اروپا. علت مشکل اینه، به خاطر اینکه آفریقا خب اینطوری هست و خیلی وقتا هم اینطوری بوده. اروپا ولی چند وقته که اوضاعش خیلی متفاوت شده. چطوری متفاوت شده؟ اروپای اواخر قرن 19 اروپای بین دو جنگ بزرگه. جنگ جهانی اول هنوز نیومده، 2-3 دهه مونده تا جنگ جهانی اول، ولی جنگ قبلی، جنگ فرانسه و پروس اتفاق افتاده. جنگ فرانسه و پروس یه جنگیه که پروس اونجا دیگه نشون میده که خیلی قدرتمند شده و در واقع یه قدم بزرگیه که بعداً آلمان بشه متحد و بشه امپراتوری آلمان زیر پرچم پروس. یکی از چند باریه، حالا هم جنگ آلمان و پروس، هم بعداً جنگ جهانی اول، هم بعداً جنگ جهانی دوم، که آلمان و فرانسه با هم دارن سرشاخ میشن و هر بار این داستان یه شکل تازه‌ای داره. ولی اروپا بین دو تا از این جنگاست، جنگ آلمان و پروس بیسمارک و جنگ جهانی اول. بقیه دنیا چه خبره؟ بقیه دنیا اگه از آسیا بخوای نگاه کنی، شرق آسیا خبری نیست. یعنی چین و ژاپن که الان مثلا برای ما کشورهای قدرتمندی ان، اون موقع هنوز هیچ کدوم چیزی نیستن. چین که اصلا هنوز در میانه قرن تحقیره، بعد از اینکه اروپایی‌ها رفتن و جنگ تریاک و اینا، چین هنوز اوضاعش خیلی خرابه، تو سراشیبی بدیه. ژاپن هم اون موقع قدرت منطقه‌ای شده با اصلاحات میجی و پیشرفت سریع و اینا، ولی هنوز اون قدرت نظامی و صنعتی قرن 20میشو پیدا نکرد. یعنی فرق داره دیگه، قدرت منطقه‌ای داریم، قدرت بزرگ داریم، ابرقدرت داریم. سعی می‌کنیم اینا رو دقیق استفاده کنیم. ژاپن اون موقع قدرت منطقه‌ای شده. آمریکا چه ورزش؟ آمریکا هم بین دو جنگه. آمریکا هم بین جنگ داخلیه و جنگ با اسپانیا. آمریکا هم در حال جهش صنعتی، در حال وارد شدن به مرحله امپریالیسم. تو اروپای بین این دوتا جنگ اوضاع قدرت‌ها چطوریه؟
اون موقع یک شبکه پیچیده‌ای از اتحادها و رقابت‌ها بین قدرت‌های اصلی قاره اروپا هست. قدرت‌های اصلی کیان؟ بریتانیا، فرانسه است، آلمان که تازه درست شده، امپراتوری اتریش مجارستان در مرحله بعد و امپراتوری عثمانی البته رو به ضعیف شدن دیگه، آخراش عثمانی 30-40 سال بعدش هم جمع میشه، ولی حالا اون موقع هنوز هست. پیرمرد بیمار اروپاست ولی هنوز هست. اروپا چون یه سری قدرت‌های قدیمیش دارن ضعیف میشن، قدرت‌های جدیدی توش پیدا شدن، نظم قدیمیش داره عوض میشه. یه نظم قدیمی اروپای قبل از ناپلئون داشت با مترنیخ، این الان نظمش رو داره میده به نظم بیسمارکی. یعنی بیسمارک داره چیکار میکنه؟ یک اتحادهای چند لایه‌ای داره درست میشه با ابتکار بیسمارک، یک بازی دقیقی از اتحادهای چند لایه درست میشه که چیکار کنیم؟ که یک کاری کنیم که جنگ نشه، جلوی جنگو بگیریم، آرامش باشه، یک ثباتی باشه. منتها در واقع این اتحادهای فلان و فلان همه چیزو خیلی شکننده تر میکنه. اون بلوک بندی قدرتی که در چند دهه بعد از جنگ‌های ناپلئون درست شده بود به هم ریخته. بلوک بندی تازه داریم. بلوک بندی تازه اینطوریه که مثلا آلمان و اتریش مجارستان و ایتالیا اون موقع یک اتحاد سه‌گانه‌ای با هم دارن، این طرف فرانسه و روسیه و بعد بریتانیا یه اتحاد سه‌گانه‌ای جلوی اینا دارن. چیز عجیبش اینه که فرانسه و روسیه با همن. علت با هم بودنشون اینه که هر دو از آلمان میترسن. آلمان خیلی قدرتمنده، اینا از دو طرف فکر میکنن ما اگه از دو طرف با هم باشیم میتونیم از پس آلمان بر بیایم. در واقع این شانس ما برای اینکه از پس آلمان بر بیایم اینه که با هم دیگه متحد باشیم. آلمان این وسط با عثمانی خودشو نزدیک میکنه، روسیه از این ور با صربستان خودشو نزدیک میکنه. اینا حالا داستانایی که بعداً میدونیم دینامیک اینا میرسونه اروپا رو به جنگ جهانی اول. دو تا قطب اصلی ولی هست که همه این رقابت‌ها و تعادل‌ها و موازنه‌ها و اینا در واقع رو شاخ این دو تا قطب داره میچرخه. آلمان و بریتانیا از اواخر قرن 19 عملاً در همه حوزه‌ها اینا دارن با هم رقابت میکنن، در صنعت، در تکنولوژی، در نیروی دریایی و البته در استعمار. بریتانیایی که قدرت بزرگیه عملاً ولی داره مثل ابرقدرت، مثل سوپر پاور رفتار میکنه، و آلمانی که قدرت منطقه‌ایه در اروپا، تعریفش یادم باشه گفتیم قدرت منطقه‌ایه، ولی بیسمارک میخواد بکنتش قدرت بزرگ و برای اینکه این مرحله رو رد بشه، قدرت بزرگ بشه، باید پروژکت کنه قدرتش رو، باید پاور پروجکشن داشته باشه، قدرتش رو اعمال کنه دورتر از مرزهای خودش. اینطوری قدرت بزرگ میشه. و چطوری باید بکنه این کارو؟ آلمانی که بعد از متحد شدن با سرعت رشد کرده، کارخونه و زیرساخت و نیروی دریایی و همه چیشو پیشرفت داده و تهدید میبیننش، بریتانیا تهدید میبینتش، فرانسه تهدید میبینتش، دنبال یه جایی میگرده که بتونه قدرت خودش رو اعمال کنه دورتر از مرزهای خودش. برای همین توجهش جلب میشه به آفریقا. اینطوری که نگاه کنیم استعمارم همینطوری که ما معمولاً به عنوان ابزار اقتصادی و اینا میبینیمش، یه جور مسابقه قدرت هم برای اینها هست اون طرفتر از مرزهای خودشون. وقتی شما مستعمره داشته باشی یعنی به مواد خام دسترسی داری، یعنی به سرباز دسترسی داری، سرباز مجانی دسترسی داری، یعنی اگر که صنعتی داشته باشی به بازار مصرف دسترسی داری، یعنی اونجا میتونی بری پایگاه نظامی بزنی و یعنی اعتبار بین‌المللی بیشتر میتونی بگیری. اینطوری میشه که آفریقا برای این کشورهایی که میخوان تو نظم جدید اروپا خودی نشون بدن و برای قدرت‌های قدیمی اروپا میشه زمین بازی تازه‌ای. کشورهای اروپایی وارد مسابقه‌ای میشن که هرچی بیشتر بتونن از خاک قاره آفریقا رو تصاحب کنن، ترجیحاً بدون اینکه با هم درگیر بشن. داستان کنفرانس برلین دقیقاً برای همینه. 1884 میگن یک نقشه‌ای رسمی بکشیم که قاره رو بین هم تقسیم کنیم که دیگه سر آفریقا با هم نجنگیم. آفریقا بدونیم کی جاش کجاست، مزاحم همدیگه نشیم، با توافق باشه این تصمیم. چقدر میشناسن اصلا اروپایی‌ها آفریقا رو موقع؟ واقعیتش اینه که کم میشناسن. نه که اروپایی‌ها فقط کم میشناسن، کلا هیچ کس اون موقع تصویر کاملی از سرتاسر آفریقا نداره، مخصوصا آفریقای اصطلاحاً سیاه رو نمیشناسه. حتی اونایی که اونجا زندگی میکنن هم نهایتاً هر کی دور و بر خودشون میدونه چه خبره. ارتباطشون هم که با هم گفتم خیلی
محدوده. نقشه درستی هم از خیلی از جاها ندارن. تا صحرای بزرگ آفریقا رو میدونن کم و بیش، ولی بعدش یه بخشای زیادی از ساب ساهارا زیر صحرا اصطلاحاً هنوز کشف نشده به قول اروپایی‌ها. نقشه‌هایی که می‌کشیدن نواحی ساحلی و اینا رو داشت، ولی وسط قاره خالی بود. یه فضای سفیدی بود، نه که مثلا کمکاری کرده باشن، خالی بود، چون نمیتونستن برن توش. اصلا اسمایی که واسه اون وسط میذاشتن بهش میگفتن آفریقا قاره تاریک، سرزمین ناشناخته. اون وسط رو بهش میگفتن گورستان سفیدها، به خاطر اینکه اگرم یکی دل میزد به دریا و میرفت مثلا به دل قاره و اینا، معمولاً بر نمیگشت. یه تب زردی، یه مالاریایی، یه بیماری عجیبی اونجا کارشو میساخت، تا وقتی که یه دارویی برای مالاریا پیدا شد، که همون دارویی که مال از درخت گنه میگیرن، همونی که توی تونیک هست، همونی که جین تونیک بعدن درست کردن، در واقع برای این بود که این تونیک رو آدما بخورن که بتونن در مقابل اون محافظت کنن از خودشون. ولی تا وقتی که دارویی برای مالاریا پیدا بشه، وسط قاره قبرستان سفیدا بود واقعا. بعد ولی دارو که پیدا شد، راه که باز شد، اروپایی‌ها دیدن که نه، اینجا خیلی منابع هست، اینجا طلا هست، اینجا مس هست، آهن هست، الماس هست، کاوچو هست، یک دنیایی هست از منابع زیرزمینی و تحت و سطحی میگن، چی میگن، زمینی و زیرزمینی، خلاصه اونم برای اروپای در حال صنعتی شدن گرسنه مواد خام. اینطوری شد که نگاهشون به آفریقا عوض شد. آفریقا دیگه فقط یه قاره ناشناخته نیست، آفریقا یک مخزن ثروتیه که باید قبل از اینکه بقیه بهش برسن ما بهش برسیم. یه قاره بزرگی پر از منابع که البته مردمش وحشی‌ان، که مردمش تمدن ندارن، که نمیتونن کشور درست کنن، کشور اداره کنن، مال کسی هم نیست، صاحب نداره. پس ما میتونیم بریم واسه خودمون برش داریم، بکنیمش مال خودمون. فقط باید مواظب باشیم یه طوری نریم که بخوایم با هم بجنگیم. توافق کنیم که هر کی کدوم تیکه رو برداره، خودمون اروپایی‌ها بشینیم دور هم کیکو ببریم و مشغول کار خوردنش بشیم دیگه. از آفریقا هم کسی رو بگیم بیاد؟ نه بابا، چه کاری از آفریقا برای چی بیاد؟ خودمون تکلیف کار رو تعیین میکنیم. اروپایی‌ها البته این دفعه اولی نیست که دارن میرن آفریقا. اروپایی‌ها 400 سال تقریبا پاشون به آفریقا باز شده. از همون زمان عصر اکتشاف، وقتی که راه زمینی به شرق بسته شد و کشتی‌ها پیشرفته تر شدن، پرتغالیا، اسپانیایی‌ها اینا شروع کردن راه افتادن، رفتن پایین، رسیدن به غرب آفریقا و کم کم از اونجا راهشون رو به جاهای دیگه باز کردن. سال 1500 واسکو د گاما راه افتاد، از اونجا اومد پایین، رفت سمت دماغه امید نیک و از اونجا رفت هند. یعنی تونست از زیر آفریقا رو دور بزنه. معلومه چقدر سفر مهمیه دیگه اینجا معلوم میشه که راه چین فقط از خشکی نیست، فقط از مسیر عثمانی نیست، میشه از راه دریا، میشه با دور زدن راه ابریشم رفت به شرق، به شرقی که هم بازار گرفتن مواد اولیه است، هم کارخونه دنیاست. این خیلی اتفاق مهمی برای ما، هم اتفاق مهمیه دیگه، برای تاریخ ایران هم این خیلی نقطه مهمیه، چون ایران به صورت سنتی سر این راه زمینی بود، سر راه ابریشم بود، راههای ابریشم بود. قرنها جامعه و حکومت‌های ایران و مردم ایران همه با این سیستم تکامل پیدا کرده بودن که ما سر راه شرق و غربیم. خوب اگه میخوایم اداره کنیم باید اینو خوب اداره کنیم، اگر اینجا اتفاق بدی بیفته برای ما هم بد میشه. و الان این راه بسته شده، یه راهی باز شده بین شرق و غرب که دیگه از ایران لزوماً نمیگذره و ایران اینطوری داره نقش خودشو در دنیا از دست میده. یک قرن بیشتر از یک قرن فرمانروایان ایران در تلاش و تقلاً بعد از اینکه میفهمن چی شده که در این دنیای جدید یه نقشی برای ایران تعریف کنن و پیدا بکنن. کار درست تریناشون تازه که متوجه این نیاز شدن، مثلا شاه عباس، خیلی تلاش کردن که این نقشو احیا کنن اینا، ولی نتونستن. بعدم تمام قرنهای 17 و 18 و 19 اوضاع اینه، ایران دیگه عملا نقش مهمی در دنیا نداره، حذف میشه از نقشه دنیا تا قرن 20 میشه و زمان شاه و وارد شدن ایران به بازی نفت، یعنی تا زمانی که در واقع شاه یه نقش جدیدی برای ایران در دنیا میبینه و میسازه. از اون موقع تا این موقع، از زمان آغاز عصر اکتشاف و اینا تا زمان شاه، عملاً سوال برای ایران اینه که ما تو دنیا چی کار میتونیم بکنیم وقتی که اون نقش رو از دست دادیم.
این از اون چیزاییه که من تو این کار کردن تو بی پلاس فهمیدم دیگه. آدم فکر میکنه که پرتغالیا رفتن دماغه امید نیکو دور زدن، چه ربطی مثلا میتونه به تاریخ ایران داشته باشه؟ بعد که اینطوری میخونی میبینی اتفاقا اصلا تمام تاریخ ایران مدرن همینه. مسئلهش از اینجا شروع میشه که اینا رو تونستن برن اون پایین و دور بزنن. خلاصه اون موقع اروپایی‌ها پا شدن رفتن و پاشون به یه سری از سواحل آفریقا رسید. منتها فقط ساحل، نتونستن برن تو. هم مسئله بیماری بود، هم مسئله ناسازگاری بود. اروپایی‌ها که میرفتن آفریقا خیلی زود مریض میشدن، میمردن. بعدم یه بخش بزرگی از بخصا شمال آفریقا مصر و الجزایر و اینا دست یه قدرت اروپایی آسیایی غیر غربی در واقع بود به نام امپراتوری عثمانی و حوزه نفوذ اینا بود. اینه که اروپایی‌ها واقعا نمیتونستن مستقیم برن. اینه که بیشتر رفتن دنبال تجارت طلا و برده و مثلا حالا برده فرستادن از اونجا به آمریکا. تجارت برده از قبلش هم بود، اما سفیدای اروپایی که رسیدن بیشتر شد. مثلا به آمریکا که از اون رسیدن دیگه خیلی بیشتر شد. تو آمریکا یه جور کشاورزی داشت زیاد میشد، مثلا در جنوب آمریکا که نیروی کار مجانی برده خیلی کمکش میکرد. این پلانتیشن تنباکو بکارن، پنبه بکارن اینا از آفریقا نیرو میبردن، برده میبردن و همه اون چیزی هم که اونجا میساختن صادر میشد و خیلی سودآور بود و کارگر قوی و مقاوم مجانی واسه کاری که کار بدنی سخت داره در مقیاس بزرگ فوق‌العاده بود. مثلا تو اون اقلیم از جای دیگه کارگرم نمیشد برد، دووم نمی آوردن در مناطق گرمسیری. آفریقایی‌ها عادت داشتن به اون آب و هوا، قدرت بدنی بالا داشتن، شروع کردن برده بردن از آفریقا به دنیای جدید. اول پرتغالیا، بعد اسپانیا، بعد از 1600 دیگه انگلیس و فرانسه و هلند و اینا هم آمد. اینا ولی قرنای قبله. اواخر قرن 19 گفتم دیگه مسئله فقط تجارت نیست. حضور اقتصادی تبدیل شده کم کم به حضور نظامی. رقابت سیاسی اروپایی‌ها داره در آفریقا یه شکل دیگری به خودش میگیره. یعنی چه اتفاقی افتاده؟ یعنی اروپاییایی که از قرن 16 پاشون فقط به ساحل رسیده حالا رفتن تو، منابع رو پیدا کردن و بعد هر کی زودتر میرسه داره هر چی زورش میرسه رو میبره. وضعیت هم اوکیه دیگه، حالا زورشون زیاده دارن میبرن و اینا، خیلی هم کسی دیگه زورش نمیرسه چیز دیگه ای بگه. تا سالای 1870 و 80 اون موقع لازم میشه که این سیستم رو یه تکونی بهش بدن. چرا؟ چون در اروپا صحنه عوض میشه. در اروپا قدرت‌های تازه میان و اینا هم نیازهایی دارن، اینا هم جاه طلبیایی دارن و اینا میگن که این تقسیم قدرتی که شده بر اساس موازنه قبلی نیروها، اینو ما ازش راضی نیستیم. اون موقعی که شما هر کدوم یه تیکه از این قاره رو برداشتین ما نبودیم، ما قوی نبودیم. الان هستیم، توپیم، قویم و بالاخره اگه زور برسی بخواد باشه خود زور ما هم کمتر از شما نیست. الان که صحنه بازی در اروپا عوض شده، آفریقا هم باید دستا رو بریزین، از اول دست بدیم که ما هم بتونیم اندازه جیبمون سر این میز صحبت کنیم. همه باید بشینیم سر میز، همه باید اندازه جیبشون حرف بزنن. اولین کسی که این حرفو میزنه طبعا آلمانه. پادشاهی تازه تأسیس آلمان تازه درست شده، بیسمارک پشتش، قدرت نظامی، قدرت صنعتی، قدرت اقتصادی به زودی و از اون تیپایی که اگه جا ندی خودش جا باز میکنه. اینه که آلمان خیلی دنبال اینه که آفریقا رو بشینیم تعیین تکلیف کنیم. یا یه پله پایینتر از آلمان یا چند پله پایینتر از آلمان بلژیکه. بلژیک هم یک کشور کوچیکه ولی پادشاه خیلی بلند پروازی داره، خیلی جاه طلبی داره، لئوپولد دوم، و این بر خودش دنبال جا میگرده، دنبال یه مستعمره‌ای میگرده واسه خودش. و حالا جالب اینه که دنبال برای خود بلژیک هم نه، در واقع واسه خودش، پادشاهش واسه خودش یه چیزی میخواد. پروژه کنگو رو راه میندازه که اصلا خودش داستان خیلی عجیب، پر از جنایت و خونیه، ولی برای شخص خودش برمی‌داره. تا مدت‌ها این اصلا مال دولت بلژیک هم نیست. ولی این دوتا آدم‌های مهم، آلمان و بلژیک، بیسمارک و لئوپولد، اینا میشن کسایی که مهمترین نقش‌ها رو دارن در کنفرانس برلین. لئوپولد داستانش چی بود؟ لئوپولد
به این ملکه ویکتوریا حسودیش میشد. ملکه ویکتوریا دخترعموش هم بود و ملکه بریتانیا بود و کلی هم به مستعمره داشت و میگه چرا این همه مستعمره داره ما هیچی نداریم. باوری هم بود در قرن 19 که شما قدرت بزرگی اگه میخوای باشی باید مستعمره داشته باشی. میگفت لئوپولد تاریخ به ما میگه پایه ثروت و شکوفایی دولت‌ها مستعمره ها هستن. ما هم باید مستعمره داشته باشیم. راه افتاد رفت کشورهای دیگه که مستعمره داشتن بهشون اول میگفتن که یه تیکه از مستعمراتتون رو بدین به ما. اینا میگفتن نه ما نمیدیم. بعد گفت اوکی پس من خودم اقدام مقتضی میکنم. یه سری کاشف فرستاد به مرکز آفریقا. همین کاری که بقیه کرده بودن. منتها این فرستاد یه جایی که کسی درست حسابی چیزی ازش نمیدونست. اینا فرستاد اونجا و اینا رفتن رسیدن به کنگو و کنگو رو شروع کردن گرفتن. یه فاز انسان دوستی و ضد بردهداری و اینا هم گرفته بود و میگفتن ما اینجا رو می‌خوایم مثلا بهشون برسیم و این صحبت. آدم مهم دیگه بیسمارک بود. بیسمارک نابغه‌ای بود که وسط اروپا جایی که قرنها قدرت متمرکز نداشت آمده بود امپراتوری آلمان رو درست کرده بود و حالا 14 سال بعد از اینکه امپراتوری آلمان درست شده و یه خورده از کار سیاست داخلی و اینا هم فارغ شده و فشار افکار عمومی آلمان هم زیاده، مدتی که دنبال استعمار خیلی از نخبگان آلمان و جامعه دنبال اینن که ما هم مستعمره میخوایم. بیسمارک هم اومد وسط بازی که خود ندیگه ما هم مستعمره میخوایم. اصلا یه جلسه بذاریم دور هم بشینیم ببینیم به ما چی باید برسه، به ما چی میرسه. بعد جلسه رو اینجا بذاریم، ما میزبانشیم. همین میزبانی این جلسه کنفرانس، برلین بودن کنفرانس هم یه اعتبار بیشتری به آلمان میداد که بالاخره بدون دعوا و جنگ و یقه‌گیری مستقیم و اینا بتونه یه سهم خوبی برای خودشون بگیره. دستور رسمی جلسه ولی نبود که بشینیم کیک رو تقسیم کنیم. گفتن که ما باید جلسه بذاریم که رود کنگو رو برای تجارت باز کنیم. دستور جلسه ضمنی ولی این بود که آفریقا رو چطوری بین خودمون تقسیم کنیم. الانی که دیگه مرکز قاره رو هم نقشه برداری کردن، تا حد خوبی میدونن چه خبره، دارن میرن همینطوری یه سری اروپایی‌ها میرن اونجا امتیاز استخراج معادن رو میگیرن. از کی میگیرن؟ میرن مثلا جلوی قبیله‌ای که اونجا هست، یه قبیله بومی، به زبونی که اونا نمیفهمن میگن اینا این قرارداد رو امضا کن. زورشون بیشتر، اسلحه دارن، واقعا هر چی بخوان میتونن از اونا بگیرن و اونم عملاً انتخاب دیگری نداره. شروع میکنن اینطوری امتیاز این چیزا رو از اینا گرفتن و بعدم شروع میکنن دیگه رسما بار زدن و بردن دیگه. حالا میخوام به این یه رسمیتی بدن. 14 تا کشور نماینده هاشون جمع میشن در برلین، 12 تا کشور اروپایی به اضافه یه دونه امپراتوری عثمانی و یه دونه هم آمریکا. اینا قدرت‌های خارج از اروپا. کی 1884، یعنی اگه شما متولد دهه 60 باشین میشه تقریبا 100 سال قبل از تولد ما. بیسمارک سخنرانی افتتاحیه کرد براشون و گفت اینجا جمع شدیم 3 تا کار بکنیم که به نظر مثل کار اصلی اونی بود که آخرش گفت می‌خوایم تجارت و کشتیرانی در رود کنگو آزاد بشه، در رود نیجر آزاد بشه. بعدم می‌خوایم این کارو کنیم که هر کشوری که بعداً بخواد در آفریقا سرزمینی رو بگیره یه سری اصول و قوانین رو باید رعایت کنه. گفتن به چه عالی. نماینده ایتالیا پاشد گفت پس شما خودت رئیس باش. بقیه کنفرانس هم گفتن بله چنین باد و بیسمارک شد رئیس کنفرانس. کنفرانس 4 ماه برنامه است، یعنی 4 ماه برنامه و بحث و تبادل نظر و ایناست تا تهش میشه 6 تا مصوبه که یکیش اونیه که واسه من مهمتره الان اینجا جالبتره. 5 تا دیگه هم مهمه، چه اونایی که درباره کنگو، چه اونایی که درباره تجارت برده است، ولی آخریشه که نکته ماست توی این ویدیو. یه قاعده ای رو تثبیت میکنن، قاعده اشغال مؤثر سرزمین ها. این چشم منو گرفت. یعنی چی این اصل اشغال مؤثر؟ گفتن آقا تا حالا اینطوری بوده که هر کی اول میرسید یه جایی پرچم میزد میشد مالو. پادشاهای اروپایی یکی رو پیدا میکردن بهش حکمی میدادن، میگفتن شما برو هر جا رسیدی از طرف ما پرچمو بکوب، این دیگه میاد تو سرزمین های ما. و بعد اونی هم که پیداش کرده بودم امتیاز میگرفت، اونم دیگه مثلا بارشو میبست دیگه. همینطوری خیلی جاها شدن مستعمره بریتانیا و فرانسه و پرتغال و هلند و اینا. گفتن ولی از اینجا به بعد دیگه اینکه اول برسی زودتر برسی کافی نیست، چون اون بازی دیگه تمام شد. اشغال باید مؤثر باشه، یعنی هر کشوری که میخواد یه سرزمینی رو بگیره واقعا باید اونجا رو کنترل کنه، یعنی باید نظم بیاره، باید قانون بیاره، سیستم قضایی درست کنه
و بعدش هم باید به بقیه کشورهایی که این توافق امضا کردن اعلام کنه که اینجا رو ما دیگه گرفتیم. اون بقیه کشورها میتونن بگن باشه شما گرفتی، تایید کنن، یا میتونن علیهش یه ادعایی بکنن. اگه ادعایی دارن طرحش بکنن. در واقع داره همون قدری که قانون میذاره برای اشغال‌های بعدی، داره سوت شروع نیمه دوم رو هم میزنه دیگه، که اینجا سرزمین بی صاحبه، هر جا رو کسی تا حالا نگرفته میشه گرفت با این شرطایی که گفتیم. اصل اشغال مؤثر در واقع یعنی اصل سرزمین بی صاحب، یعنی آفریقا صاحب نداره. تا حالا اینطوری بوده هر کی زودتر برسه، الان داریم میگیم هر کی که زودتر برسه و این کارا رو بکنه، ولی کلا اینجا مال کسی نیست. ما میریم که بگیریمش که بسازیمش. این یه چیز خیلی مهمیه تو این کنفرانس برلین. یه چیز دیگه ای که وقتی مصوبه هاشو بخونی میبینی خیلی دربارش صحبت میکنن و من اول نمیفهمیدم چرا، رود کنگوه. یه خود رفتم خونه ببینیم داستان چیه، فهمیدیم کنگو بعد از نیل دومین رود طولانی آفریقاست، کلا دومین رود پرآب دنیاست، عمیق. یک شاهراهیه در واقع که از دل آفریقا میگذره، از چند تا کشور ریز و درشت رد میشه تا میاد میرسه به اقیانوس اطلس. این رودخونه رو اروپایی‌ها دیدن، خب خودش که یه همچین شاهراهیه، اطرافش هم معادن طلا هست، نقره هست، مس هست، انواع نام قهوه هست، روغن پالم هست، ادویه هست، خیلی منابع خلاصه اطرافش زیاده و خود رودخونه هم راه رسیدن به منابع و آوردن بیرون منابع. هم منابع یعنی هست اطرافش، هم مسیر ترانزیتی هست. خیلی این موضوع رودخونه رو خیلی مهم کرد. رود کنگو. گفتن بیایم حق دسترسی به این رودخونه رو واسه خودمون سفتش کنیم، با کمترین هزینه این رو تضمینش کنیم، بدون اینکه لازم باشه نیروی نظامی ببریم و بجنگیم و اینا. شیک و قانونی و حقوقی بتونیم بگیم که تا فلان جا فلان منطقه از اطراف این رودخونه باید ما بتونیم بیایم بهره برداری کنیم. چطوری اینو تعریفش کردن؟ حالا باز تو ذهن ما اینه که میگن خب یه رودخونه لابد یه حریمی داره، میگن تا اونجا دیگه. اینو با یه زرنگی خیلی خاصی تعریف کردن. اینطوری نکردن که بگن تا فلان کیلومتر از اطراف رودخونه مال ما. گفتن حوزه آبریزش مال ما. یعنی چی؟ گفتن هر جایی که یه قطره بارونی بیاد، آخرش این بارونه بخواد بیاد تو رود کنگو، اون میشه جزء این منطقه اطراف رود کنگو و باید آزاد باشه. آزاد باشه که ما بتونیم بریم توش کار کنیم. ما یعنی چی؟ یعنی همین قدرت‌های اروپایی و البته آمریکا. حوزه آبریز رود کنگو خیلی گله گشاد تعریف شد. تقریبا نصف مرکز آفریقا شد حوزه آبریز رود کنگو، از اقیانوس اطلس تا اقیانوس هند. و نقش اصلی توی این تعریف بزرگش هم انگار مال آمریکا بود. نماینده آمریکا گفته بود که ما باید محدوده سرزمین‌هایی رو که توی این توافق می اومد انقدی بزرگ می‌گرفتیم که واقعاً از یه اقیانوس تا اون یکی کل آفریقای استوایی رو شامل بشه. آمریکا هم مثل اروپا صنعتی شده بود، نیاز به مواد خام داشت و آفریقا میتونست بهش اینو بده بدون اینکه مستعمرش کنه. آمریکا دنبال مستعمره درست کردن نبود، بدون اینکه مستعمرش کنه بتونه منافعش رو ببره، دنبال آزاد کردنش بود اصطلاحاً. برای اینه که میگن در کنفرانس برلین آفریقا رو کاغذ تقسیم کردن. یعنی یه سری کشور اروپایی نشستن دور میز، نقشه آفریقا رو گذاشتن جلوشون و تقسیمش کردن. هیچ آفریقایی اونجا نیست، هیچ آفریقایی در اون جلسه نیست و حتی بین اینایی که نشستن با خطکش و مداد و اینا آفریقا رو تیکه تیکه تقسیم کردن، 2 نفر کلن هستن که پاشون رو تو قاره آفریقا گذاشتن. 2 نفر. برای اینایی که اونجا نه براشون مهمه که تو این منطقه‌هایی که دارن تقسیم میکنن به چه زبونی صحبت میکنن آدما، فرهنگشون چیه، دینشون چیه، سنتشون چیه، کیا با کیا دشمنن، کیا با کیا میتونن کار کنن. خیلی از گرفتاریایی که امروز در آفریقا هست جوابشو برمیگردونن به اون کنفرانس، به دلیل اینکه اینایی که داشتن نقشه ها رو میکشیدن اصلا به این چیزا فکر نکردن. یعنی اینکه چرا تو بعضی از کشورهای آفریقایی این همه درگیری و جنگ داخلی هست، این همه گروه شبه نظامی تو کشورهای مختلف پیدا میشه، چرا مرز کشورها اینقدر درهم برهمه، چرا ملتاشون خیلیاشون حس تعلق ندارن. اینا خیلی برمیگردن به کنفرانس برلین. یه سیاستمدار آفریقایی میگفت ما ملت‌های مصنوعی ساختگی هستیم. اینا تو کنفرانس برلین نقشه‌ای کشیدن، ما باید بیایم رو اون نقشه جامعه‌های باثبات درست کنیم. در واقع اونجا نقشه نکشیدن ولی قوانینی گذاشتن که راه رو باز کرده برای تیکه تیکه کردن.
خود نخست وزیر بریتانیا میگه ما داشتیم یه جاهایی خط کشی میکردیم که اصلا هیچ سفیدپوستی تا حالا نرفته بود. ما کوه و رودخونه و دریاچه و چیزایی رو تقسیم میکردیم که نه تنها ما هیچ سفیدپوستی کلا ندیده بود، ما هم دقیقاً نمیدونستیم کجا، ولی اونجا نشستیم اینا رو تقسیم کردیم. و خب یه طوری تقسیم کردن خیلی از قوم‌هایی که هم ریشه بودن از هم جدا شدن. اونایی که نزدیک مرزا بودن الان یه قرن بعد همچنان از نظر شاخص‌های توسعه و آموزش و زیرساخت و اونا وضعشون از اونایی که خود از مرز دورترن بدتره، نامناسب‌تره. خیلی گرفتاری برای آفریقا درست کرد تقسیم اینطوریش. عجیبم نیست، طبیعی هم از وقتی مقدمه‌هاشو بدونیم دیگه. نتیجهش این شد که تا قبل از جنگ جهانی اول همه آفریقا مستعمره شد. همه آفریقا به جز 2 کشور، اون دو تا هم که نشد، یکیش لیبریا بود که مستعمره بله نشد ولی در واقع منطقه نفوذ خصوصی آمریکا بود. اصلا اینطوری تأسیس شده بود که جیمز مونرو اومده بود گفته بود که یه سری از این برده‌های آزاد شده آفریقای تبار رو برمیگردونیم به سرزمین مادریشون. اونجا شده بود لیبریا، یک کشوری برای سیاه‌پوستانی که زمانی آمریکا بودن. مونروی که یه دفعه دکترین مونروشو تعریف کردیم میگفت اینور دنیا مال ما، اونور دنیا مال شما، ما کاری اونور نداریم، شما کاری اینور نداشته باشین. لیبریا رو درست کرد. لیبریا اون تنها کشور دنیاست خارج از آمریکا که پایتختش به نام یک رئیس جمهور آمریکاست. پایتختش مونروویاست به نام آقای مونرو. اینطوریه که اونجا شده بود کشوری، هر کی میرفت سمتش آمریکا میومد جلو که نه اینجا نمیشه، بعدم پایگاه نظامی زد و جنگ جهانی دوم از اون پایگاه استفاده کرد. اینی که میگه مستعمره نشد نه اینکه مستقل بود، اصلا نبود، اصلا رو نقشه نبود، چون آمریکا اونجا گفته بود که کسی به اینجا کار نداشته باشه. یکی دیگه هم که مستعمره نشد اتیوپی بود که زوری داشت و قدرتی داشت و وایساد و مقاومت کرد و ایتالیا رو هم شکست داد و حتی دنبال گسترش هم بود. بقیه قاره ولی توشون مقاومت‌های محلی بود، ولی رفتن همه نهایتاً در کنترل قدرت‌های اروپایی. همه رفتن در کنترل قدرت‌هایی که سر میز بودن در کنفرانس برلین و هر کدومشون با تصمیمات مهمی که اونجا گرفته شد یه چیزی رو برداشتن از آفریقا و باهاش آمدن از کنفرانس بیرون. یه نگاه کنیم ببینیم هر کسی، هر کشوری چی گیرش آمد. این دیگه خروجی کنفرانس اینا خیلی نکته‌های مهمی توش داره. از اول بریتانیا شروع کنیم که از مهمترین بازیگرای کنفرانس برلین بود، خریدار عمده بود، در واقع از قبلش آفریقا بود، نیروی دریایی قوی و قدرت صنعتی بالا و تجربه استعمار گوشه گوشه دنیا و یه برتری استراتژیکی داشت. منتها نگاه بریتانیا به آفریقا عوض شد بعد از افتتاح کانال سوئز. کانال سوئز یه شورتکات بود، یه میانبر بود برای رسیدن بریتانیا به مستعمره طلایی، به نگین جواهرات تاج ملکه، به هند، نگین تاج پادشاهی. سیاست بریتانیا رو در آفریقا نمیتونیم بفهمیم اگر ندونیم که اینا در هند دنبال چی بودن. همچنان که سیاست بریتانیا رو در ایران و افغانستان قرن 19 هم نمیتونیم بفهمیم اگر که ندونیم واقعا اینا در هند چی کار میکردن. اغراق نیست واقعا اگه بگیم همه سیاست خارجی بریتانیا این طرف دنیا با توجه به شبه قاره تنظیم میشد. بر همین تو آفریقا هم که میایم، برای بریتانیا کجاش مهمه؟ شمال شرقیش خیلی مهمه. مصر رو گرفته، بعد رفته سراغ یه نقشه خیلی هوشمندانه‌ای که از کانال سوئز تا دماغه امیدنیک در جنوب آفریقا یک نوار عمودی بسازه، یک کریدور عمودی به اصطلاح امروز از نفوذ بریتانیایی، از شمال تا جنوب، یک خط زنجیره‌ای از مستعمره ها و پایگاه ها و اینا برای حفاظت از مسیر هند. کیپ تو کایرو معروف شد به این ایده، از کیپ تاون تو قاهره. واسه این بریتانیا رفت هرچی این وسط بود، از زیمبابوه و مالاوی و کنیا و اوگاندا و سودان جنوبی و زامبیا و همه اینا رو سعی کرد بگیره که یک پارچه کنه اینجا رو. برلین هم آمده بود که با اون قدرت و تجربه‌ای که داشت مسیر آینده رو ببره به اون سمتی که میخواد و نفوذش رو تثبیت کنه اون جایی که لازم داره. در نتیجه اینم مرزهای مسئله داری که امروز اونجا میبینیم، مرز سودان جنوبی و مرز زامبیا و زیمبابوه و اینا، رد پای بریتانیا رو میشه توش پیدا کرد، میشه توش دید، تقریبا مثل هر جای دیگر دنیا. یه بازیگر اصلی دیگه فرانسه بود. فرانسه هم یه امپراتوری بود با سابقه استعماری، حالا ولی الان با یه غرور زخمی شده‌ای. 10 سال پیشش از آلمان شکست سنگینی خورده، تو اروپا دیگه فضای بازی نداره. آفریقا براش یه جایی که بتونه یک عرض اندامی بکنه و غرور ملی رو هم بازسازی کنه و منافعی هم
ببره. اروپا دیگه جا برای فرانسه نداره، نگاهش شده به آفریقا به عنوان یک هدف خیلی مهم. پیشگام هم هست. از نیم قرن پیشش تقریبا همزمان با جنگ‌های ایران و روس حمله کرده فرانسه به الجزایر، ارتش برده، 17 سال طول کشیده ولی تقریبا بعد 17 سال تونسته کلش رو بگیره و بعدم همینطوری تو شمال آفریقا پیشروی کرده به سمت غرب. موریتانی، سنگال، گینه، ساحل عاج، گابون، چند سال قبلش تونس رو هم گرفته، جای پاش رو اینجا سفت کرده در آفریقا. هرچی که بریتانیا دیدیم امپراتوریش عمودی بود در آفریقا، نقشش عمودی بود، مال فرانسه افقی رفتن از غرب به شرق. با دست پر آمده برلین و ایدهشون هم اینه که به سمت شرق و همینطوری بگیرن و بیان و پیشتر بیان. یک فرصت طلایی میخواد بهشون بده که در رقابت با بریتانیا بتونن دست بالا بگیرن تا جایی که میتونن ببرن جلو. غرب آفریقا رو به شرق آفریقا با یک امپراتوری فرانسوی وصل کنن. میخوان برن تا جیبوتی، میخوان داکار تو جیبوتی رو بکشن. فرانسه اتفاقا در برلین موفق هم شد، تونست فرانسه استوایی، فرانسه غربی رو تا حدود خوبی بر خودش تثبیت کنه. امروز هم نگاه میکنید سنگال، مالی، نیجر، بورکینافاسو، چاد، اینا زبانشون فرانسه است، روابط فرهنگی سیاسیشون با فرانسه است، فرانکوفون آفریقا هستن اینا دیگه. به خاطر همینه داستانیه که در برلین محکم شد، سفت شد. دیگه تو برلین که بود پرتغال بود. پرتغال هم یکی از قدیمی ترین استعمارگرهایی بود که از قرن 15 رفته بود آفریقا و آنگولا و موزامبیک رو از خیلی وقت پیش گرفته بود. منتها قرن 19 دیگه قدرت و نفوذ خیلی افت کرده ای داشت. نمیخواست حالا از بازی بیرون بمونه. نقشه های قدیمی و ادعاهای تاریخی و اینا رو براش آورد برلین. چیزی که گیرش آمد این بود که مالکیتش بر همین آنگولا و موزامبیک، مستعمره های سنتیش، تثبیت بشه. یک پروژه بلند پروازانه‌ای داشتن که مثلا اینا رو وصل کنن به هم و اینا از توی خاک زامبیا، ولی بریتانیا موافقت نکرد و این نقشه صورتی در واقع هیچ وقت عملی نشد و شکست خورد. پرتغال کلا هم قدرتی نداشت که بخواد مثلا آینده‌ای بسازه مثل فرانسه، مثل بریتانیا. نهایتاً میتونست از همون گذشتهش دفاع بکنه که تونست بکنه. اما اون دوتا کشوری که گفتیم انگیزه اصلی رو اینا داشتن که بیان برلین و کنفرانس بذارن و میخواستن بازی رو عوض کنن، بریم ببینیم اینا با چه وضعی آمدن برلین و با چه دستی رفتن بیرون و سالها و دهه‌های بعد در آفریقا چه کردن. بلژیک و آلمان رو. بلژیک خب وقتی کنفرانس برلینه هنوز کشور جوانیه، تازه چند دهه است که از دل درگیری‌های اروپا مستقل شده، یه جای پایی میخواد پیدا کنه، نه نیروی دریایی داره، نه مثل بریتانیا و فرانسه تجربه استعماری داره. فقط این لئوپولد دومه که میخواد سرزمین بگیره و از یه مسیر دیگری هم میخواد بره جلوی علمی، وجه علمی داده به قصه. کنفرانسی گذاشته، انجمن جغرافیای بین‌المللی یه چیز درست کرده، انجمن بین‌المللی کنگو، اسما همه علمی و بشردوستانه و اخلاقی و اینا، اهداف ولی کاملا استعماری. یک کاوشگری رو استخدام کرده که این بزنه به دل آفریقا، با این قبایل محلی قرارداد ببنده، اینا بیان در حاکمیت لئوپولد. خیلی وقتا همونطوری که اولش هم اشاره کردم در حاکمیت بلژیک هم نمیان، در حاکمیت شخص خودش، یعنی کنگو رو میکنه ملک شخصی خودش. اینطوری که نگاه کنی بزرگترین برنده کنفرانس برلین همین باباه. در عمل با توافقات کنفرانس این حوزه آبریز کنگو رو میگیره برای خودش. سرزمین‌های تحت حکومتش انقدر بزرگ میشه، مثلا بعضیا میگیم میرن آفریقا رشد میکنن 2 برابر میکنن سرزمین‌هاشون رو، بعضیا 3 برابر میکنن. بلژیک 80 برابر میکنه. 80 برابر میکنه. یعنی این بلژیک، این منطقه‌ای که بلژیک در آفریقا میگیره. یعنی ایران اگه بخواد 80 برابر بشه تقریبا میشه همه خشکی‌های دنیا. یه همچین اسکیلی رو داریم صحبت میکنیم. حالا جنوبگان و استرالیا اینا میمونه بیرون دیگه، حالا اون اشکال نداره. بلژیک یه همچین چیزی رو گرفت توی آفریقا. بزرگترین برنده کنفرانس برلین، باز البته بگم بلژیک نه، در واقع خود لئوپولد دوم بود. و چیزی که بعدش اتفاق افتاد بعد از برلین، یکی از تاریک‌ترین فصول تاریخ معاصره. یعنی داستانش مال اینجا نیست، باید سر فرصت بگیم یه بار، ولی برآوردا اینه که در 20 سال بعد از برلین چیزی نزدیک به 10 میلیون نفر در کنگو مردن. 10 میلیون نفر یا از گرسنگی یا مریضی یا مستقیم کشته شدن.
با خشونت. یکی از وحشتناکترین دوره‌های تاریخ معاصر رو بلژیکی‌ها در کنگو رقم زدن. 10 میلیون کشته بدون جنگ نبود و 10 میلیون نفر مردن. خیلی منابع طبیعی داشت کنگو، کاوچو داشت که تولید لاستیک میکردن باهاش. بلژیکی‌ها میخواستن تولید رو زیاد کنن، فشار رو بیشتر میکردن، کار اجباری و طولانی و شکنجه و دست و پا قطع کردن و قتل و زن و بچه گروگان گرفتن و روستا آتیش زدن. و درباره قرون وسطا و غارت مغولا صحبت نمی‌کنیم، درباره بلژیک صحبت می‌کنیم. 100 سال پیش از عجیب ترین قصه هاست و آخرش هم نجات پیدا کردن اینا اینطوریه که دولت بلژیک میاد اینو از این لئوپولد میگیره، از پادشاه میگیره، چیزی رو که ملک شخصی بزرگوار بود تا اون موقع ازش میگیره. ادامه پیدا میکنه داستان استعمار کنگو، بعداً در قرن 20 هم ادامه پیدا میکنه، بمونه حالا برای جای دیگه. ولی بلژیک و لئوپولد مخصوصا از برنده های کنفرانس برلین هستن با این وضعی که گفتیم. و برنده مهم دیگه آلمان تازه وارد دنیای استعماره. بیسمارک در واقع قبلش خیلی علاقه به استعمار نداره، گفته بود تا وقتی من صدر اعظمم ما سیاست استعماری نخواهیم داشت. ولی آلمان که صنعتی شد، تولیداتش از مصرف داخلی بیشتر شد، بازرگانای آلمانی دنبال بازار جدید بودن، فشار زیاد شد، شور ناسیونالیستی مردم هم گرفت بالا که آلمان سهمشو باید از دنیا بگیره. بیسمارک دیگه گفتش که خب ما کنفرانس برلین میذاریم که ما بتونیم سهممون رو بگیریم دیگه. سهمش کجا بود؟ کجا رو میخواستن؟ آفریقای جنوب غربی آلمان، یعنی اونجایی که الان بهش میگیم نامیبیا، و آفریقای شرقی آلمان، تانزانیا و بروندی و رواندا و توگو و کامرون. یعنی آلمان یهو از صفر تبدیل شد با این کنفرانس به یه بازیگر جدی در استعمار آفریقا ظرف چند سال. آلمان هم البته حضورش بعداً تبدیل شد به یکی از فصل‌های تاریک تاریخ استعمار تا نهایتاً اول قرن 20، اولین نسل کشی قرن 20 هم در مستعمرات آلمان بود. در همه کشورها نمی‌خواستیم دونه دونه بگیم دیگه، ما رفتیم سراغ اونایی که یا مهمتر بودن یا اینکه به دلیلی برای ما الان جالبتر بودن، اولویت بودن. بجز اینایی که گفتیم مثلا ایتالیا بود، آمریکا بود، عثمانی بود. ایتالیا هم کشور جوونی بود، اونم اونجا چیزی گیرش نیامده بود، تو اروپا اومده بود. آفریقا خیلی نتونست چیزی بر خودش جور بکنه ولی داستان جالبی داره حضور ایتالیا در آفریقا. یا آمریکایی که دنبال استعمار نبود ولی دنبال بیزنس بود در آفریقا. یا روسیه و اتریش مجارستانی که اینا عملاً واقعا دنبال آفریقا نبودن اصلا. روسیه که تمرکزش بیشتر رو قفقاز و آسیای میانه بود و اگه بتونه تنگه‌های دریایی. اتریش مجارستان هم اصلا کلاً آفریقا بیزنسی نداشت. علت این که رفته بودن برلین فقط این بود که بالاخره قدرتی بودن و باید سر میز می بودن. عثمانی هم همینطور. عثمانی هم اصلا همین که سر میز صداش کرده بودن واقعا راضی بود، خوشحال بود. تا چند دهه پیش خیلی در شمال آفریقا، مصر و لیبی و سودان و سومالی و اینا قوی بود، اما کم کم تحت فشار اروپایی‌ها اینا رو از دست داده بود. دیگه زمان کنفرانس برلین لیبی مونده بود و چند تا منطقه کوچیک و اینا هم شرکت کرده بود که اونا رو حفظ بکنه و میگفتم مثلا از حقوق مسلمانان آفریقا ما می‌خوایم دفاع کنیم و اینا، که اونم البته حالا یه وعده‌هایی بهشون دادن ولی نهایتاً چیزی از توش در نیومد. خلاصه بعضی از کشورها دست خالی آمدن دست پر رفتن، بعضیا دست خالی آمدن دست خالی تر برگشتن. ولی واقعا اهمیت کنفرانس برلین فقط به ایناش نیست. برلین نقطه عطفیه در مسیر استعمار. میگن که تا قبلش دوره استعمار کلاسیک بود، بعدش شد دوره استعمار جدید. کلاسیک اونی بود که بیان اروپایی‌ها روابط تجاری بگیرن، مناطق ساحلی رو مسلط بشن، تجارت برده کنن در اقیانوس اطلس و اینا. خیلی به حکومت‌های محلی آفریقایی دخالت در کار نمی‌کردن اروپایی‌ها، به چشم شریک بهشون نگاه می‌کردن. حاکمیت اینا رو به رسمیت میشناختن اون جایی که بودن، قرارداد امضا میکردن باهاشون، یه شبکه تجاری باهاشون درست میکردن. ولی از کنفرانس برلین به بعد دیگه دوره استعمار جدید بود و تمرکز اصلی استعمارگرها این بود که کلی جا اینجا هست دست نخورده است، بکره و داستانم دیگه داستان شراکت نیست، داستان کنترل کردنه. و بعدش هم اینه که ما میخوایم اینجا رو درست کنیم. ما اروپایی‌ها که نژاد برتریم، ما وظیفه داریم اخلاقاً که بریم اینا رو متمدن کنیم. و نظریه‌های نژادی و داروینیسم اجتماعی و اینا هم داغه. مثلا داروین 2 سال قبل از کنفرانس برلین مرده. تو این دنیا هستیم و واقعا اروپایی‌ها ذهنیتشون اینه که ما که بهتریم، ما که معلومه که خیلی بهتریم. امکاناتمون هم که از نظر وسایل حمل و نقل و ارتباطات و دارو و درمان و اینا
خیلی بهتره. نظامی هم که دستمون خیلی پرتره، انقدری که یک گروه کوچیک اروپایی میتونست یک ارتش محلی رو شکست بده. تیر داره، تفنگ داره، همه چیز خیلی بهتره. اینا هم که نیروی واحدی طرف نیستیم باشون در آفریقا، که خیلی تنوع دارن، اختلافات دارن. ما اگه بتونیم با هم دیگه یه سیستمی بذاریم، صلح باشیم، با هم ردیف باشیم، واقعا اونجا رو میتونیم به راحتی ببریم، نظم خودمون رو توش حاکم کنیم و هر کاری که میخوایم بتونیم بکنیم. این کشورهایی که مخصوصا از بعد از برلین نقش اساسی دارن در اداره آفریقا، بریتانیا، فرانسه، آلمان، بلژیک و تا حدی پرتغال، اینا کلی آمدن توافقنامه امضا کردن که با هم درگیر نشن، مرزاشون با هم دیگه مشخص باشه. و این درسته که بین اینها جنگ نشد، ولی باعث جنگ‌ها و درگیری‌های خیلی ماندگاری در آفریقا شد، به خاطر اینکه مرزها رو اونطوری کشیده بودن که نمیدونستن چی به چیه. واقعیت اینه که اروپایی‌ها برای اینکه به نظم امروز برسن، خودشون قرن‌ها با هم جنگیدن، صدها جنگ، مرزکشی با خون، تا بالاخره از دلش نظم وستفالی اومد بیرون و این دولت ملت‌ها، دولت‌های ملی اروپایی مدرن شکل گرفتن. ولی وقتی به آفریقا و خاورمیانه رسید، می‌خواستن یه شبه کاری رو بکنن که خودشون در قرن‌ها کرده بودن، این طبیعی اتفاق افتاده بود. می‌خواستن مصنوعی یک شبه انجام بدن، سریع، بدون درد و خونریزی، بدون جنگ، ملت بسازن بدون این که این مسیر طی بشه. و نشد. مرزایی که گذاشتن باعث شد درگیری شروع بشه، سر منابع، سر رودخونه، سر دریاچه، سر اسم، سر هویت. ملتایی که هیچ وقت ملت نبودن با هم یهو تبدیل شدن به کشور، منافع قاطی شد، تنش بالا گرفت و درگیری‌های درست شد که تا امروز حل نشده. دریاچه چاد بین 4 تا کشور تقسیم شده، یکی از منابع اصلی تنش و درگیری‌های قبیله‌ایه. رود نیل، اتیوپی و مصر سر استفادهش درگیرن، چون مرزها و توافقاتی که زمان استعمار بوده دست بالا رو داده به مصر. کلاً ملت سازی اونجا نصف نیمه شد، شکاف‌ها بیشتر شد و اینو میشه دید در کنگو، میشه دید در نیجریه، میشه دید در نیجر، میشه دید تو دعواهایی که تو خیلی از این کشورها هست که با چه زبونی حرف بزنیم، مدرسه چی یاد بده، تلویزیون به چه زبونی باشه. اینا هم جنگ‌های عمیقیه، خاموشه از یه نظر که تو اخبار و اینا خیلی نمیاد، چون یه دفعه اتفاق نمیفته. ولی اینا هم کم درگیری نیست، درگیری‌های کم عمقی نیست، چه در رواندا، چه در مالی، چه در سنگال، چه در بورکینافاسو، چه در الجزایر. یعنی کنفرانس برلین رو نگاه کنی، بعد 140 سال دوره سیاه و تحقیرآمیزی رو شروع کرد برای آفریقا دیگه. همیشه البته یه عده‌ای هستن که میگن اروپایی‌ها رفتن اونجا جاده ساختن، راه آهن ساختن، بعضیا میگن نه ببین آخه کجا ساختن، برای توسعه نساختن، برای خودشون ساختن، برای همینم به درد مردم نخورده و نمیخوره. راه آهن ساختن که منابع رو ببرن، معادن رو ببرن، چوب رو ببرن، طلا رو ببرن، نفت رو ببرن. یه خط راه آهن از دل جنگل میره تا بندر، سر راه شهر و روستا و چیزی نیست، مردمی نمیبره، واسه توسعه داخلی نبود. اینا دعواها و بحثایی که همیشه هست، ما هم میخوره گوشمون بهشون عادت داره. ولی سوال برای آفریقایی‌ها و کشورهای آفریقا اینه که خب چه کار میشه کرد؟ حالا که ما وضع فعلا اینه، چه کار میتونیم بکنیم؟ مرزا رو میتونیم دوباره بریم تعریف کنیم؟ این که نه کار ساده‌ایه، نه واقعا کار بدون دردیه، چون هر مرزکشی تازه‌ای دوباره یعنی یه عده ناراضی، هر کشور تازه، هر ملت تازه، یعنی یه دشمن تازه‌ای هم دوباره اونجا درست بشه. تجربه سودان جنوبی جلوی چشمونه دیگه، تازه جدا شده ولی همچنان درگیر. اینه که این مرزا رو از اول بکشیم و اینا به نظر نمیرسه که ایده خیلی چیزی باشه، خیلی امیدوار کننده‌ای باشه. یه سری ایده ها هست که مثلا یه اتحادیه هایی درست بشه از کشورهای آفریقایی که اینا گاهی ضعیف‌تر گاهی قوی‌تر پیگیری میشه. بحث‌های خیلی زیادی هست که اصلا دوره استعمار تموم نشده، که استعمار به یک شکل تازه‌ای، به یک شکل دیگه‌ای الان ادامه داره. الان قدرت‌های جدید جهانی و منطقه‌ای هستن با پروژه‌های زیرساختی اقتصادی، سیاسی، نظامی دارن تو آفریقا استعمار میکنن. چین بعضیا میگن داره استعمار میکنه، بعضیا میگن نه این شبیه اون نیست، این ضررشو با اون مقایسه کن، نفعشو با اون مقایسه کن. امارات در سالهای اخیر بازیگر خیلی فعالی شده در کشورهای آفریقایی، نفوذ نظامی داره در یه بنادری مخصوصا در ساحل شرقی. ترکیه یک بازیگر مهمی داره میشه در آفریقا، چه با تجارت چه با مدرسه هایی که راه میندازه.
سر همه اینا بحثه، سر همه اینا گفتگو. ایران خیلی تلاش کرده، هر وقتی که البته پول داشته، هر وقت پول بوده در ایران رفتن یه سری کارهایی کردن. حالا چقدر این کارا در یک استراتژی بزرگه، چقدر همینطوری هر وقت پول داشتیم بریم یه جای خورده خرج کنیم. اینا موضوعای دیگری واقعا برای این ویدیو نیست. کنجکاوی مهمی هست به خاطر اینکه اینا رفتارهای متفاوتیه در آفریقا. حالا همه اینایی که گفتیم اینا واقعا در مقابل چین هیچی نیستن. چین یه جور متفاوتی داره در آفریقا رفتار میکنه، به حاکمیت ملی و به مرزهای سرزمینی و اینا احترام میذاره، قراردادها رو حداقل در ظاهر داره رعایت میکنه. نفوذ چین در آفریقا خیلی رسانه‌های آمریکایی علیهش میگن، ولی دقیق‌تر که ببینی کاملا متفاوته. مقایسهش کنی با کاری که فرانسوی‌ها در الجزایر و بورکینافاسو کردن، کاملا متفاوت. این یه شیوه دیگریه. کنجکاوی مهم اینه که حالا نتیجه این رفتار جدید چی میشه. با این رفتار جدید و در نظم جدید دنیا و در زمانی که آمریکا دیگه خیلی نه میخواد به نظر میرسه نه میتونه که دخالت بکنه، آیا کشورهای آفریقایی میرن در مدار چین یا نمیرن در مدار چین؟ اینا کنجکاوی‌های آینده است. ما برای اینکه بخوایم به اون چیزا بپردازیم، اول باید یه خورده داستان گذشته رو حداقل خلاصه مروری میدونستیم و برای این فهمیده بودیم که این کنفرانس برلین نقطه مهمیه. می‌خواستیم این نقطه عطف تاریخ استعمار رو ببینیم، جایی که وقتی که صحنه قدرت در اروپا عوض شد، در آفریقا هم قدرت‌های اروپایی نشستن و کیکو گذاشتن وسط، بین خودشون تقسیمش کردن. همه آفریقا رو در یک کنفرانسی تقسیم کردن، کنفرانسی که توش هیچ ملت آفریقایی نماینده‌ای نداره. از بین 10 شرکت کننده 2 نفرن توش که فقط پاشون رو تو این قاره بزرگ گذاشتن و کنفرانسی که استعمار رو از یک پروژه پراکنده تبدیل میکنه به یک نقشه دقیق و کالا بردن رو گزیده تر میکنه، حالا که اینا با چراغ آمده بودن. تصمیماتی میگیرن که تاوانش رو تا 100 سال بعد میلیون ها نفر دادن و میدن. داستان تا اینجاش داستان گذشته است، ولی اینجاش جالب میشه که پرسپکتیومون رو خورده باز کنیم، بعد ببینیم که این بذری که اروپایی‌ها 140 سال پیش در آفریقا نصف نیمه کاشتن و بعد در این دهه‌های بعد با خون مردمان آفریقایی آبیاری شده، ممکنه اینطوری بشه که نهایتاً میوه‌اش برسه به چین. یعنی مثل خیلی ویدیوهای دیگه این کنجکاوی ما هم آخرش میرسه به چین. درباره آفریقا صحبت کردیم ولی رسیدیم به چین. درباره چین بیشتر صحبت میکنیم. این ویدیوهای قبلی رو که درباره چین ساختیم ببینید، بعداً هم درباره چین و البته بقیه دنیا با هم حرف میزنیم. شب از خیالت در فغان، روز از غمت در زاریه،